نمیگیم اگه کار میکنی، کاسبی، معلمی، نمیدونم فعالیت داری، ول کن برو. نه، کار زندگی تو بکن. این برنامه ریزی های سخت، لابلای هم، قرارهای فلان، خب دیگه معلومه نمیتونی راحت بشین قرآن بخونی، دیگه معلومه نمازت میره توی یه باکس فشرده میشه، دو طرفش محدود میشه. شما ببینید اینا که یکم مزاج قدیمی دارن، برنامه ما رمزوشون اصلا عوض میشه. مسجد میرن میشینن، مسجد ها ببینید چقدر ملت راحت میان میشینن قرآن میخونن، روزه دیگه نمیان اینطوری. اینا نمیگن خب یه ماه دیگه تحمل میکنیم، اصلا اینطوری نیست، اصلا قابل تحمله، قابل تحمله. این مال فقط گرسنگی نیست، بعد افطارش هم همینه. بعد افطار هم که آدم نشسته، اصلا آدم دوست نداره حرفای تند تیز بزنه، اصلا مزاج آدمی نیست. خب حالا بریم به استقبال ماه مبارک، بریم کارایی که باید انجام بدید مونده زودتر انجام بدید، هر چی بشه زودتر انجام بدید، کار ماه مبارکتون رو سبکتر کنید. بله الان فشار بیارین تونتون انجام بدیم بره جلو. اگه میتونید بعضی کارا میخواد شما رو کلافه کنه، شما رو باز داره از نماز شب، بیداری شب، قرآن خوندن، اینو بگین بعد ماه مبارک. یا اگر نمیشه بابا اب نداره، یه بازه زمانی تعریف کنیم، میگه 10 روز اقل، نه 5 روز، یه چیزی. آخه وقت مهمونی بیاد تموم شه، بساطو جمع کنن بره، من هنوز دنبال یه ظرف توی کابینت صابخونم و اینکه توی اخشارشون چی داره و به دیگران چرا این غذا رو دادن، قبلا به قبلی ها چه غذایی دادن، اینا هیچ. فقیر و بیچاره از اینجا برن.